فکر میکنید که ممکنه حمله احتمالی اسرائیل به ایران منوط بشه به اینکه این سامانه تات کامل و تمام عیار در اسرائیل به راه بیفته؟ بله، به راه افتادن سامانه تات چند روزی طول میکشه، هرچند که در گذشته مانورهای انجام شده و نصب و برقرار کردن سامانه تات در اسرائیل چند بار آزمایش شده و هماهنگ شدنش با سیستم پدافند موشکی اسرائیل هم آزمایش شده. کار خیلی زیادی از اون جهت نخواهد داشت، ولی از نظر لوجستیکی تمام این امکانات، رادار TPY-2، آتشبارها باید برسن و نصب بشن. نسبت به پاتریوت خیلی سریعتر این کار انجام میگیره، ولی حداقل 48 ساعتی زمان نیاز خواهد بودش. و برای اسرائیل به نظر من خیلی مهم است که این سیستم تاد عملیاتی باشه، هم از نظر کیفی و به ویژه کمی خیلی میتونه کمک بکنه به هدفند اسرائیل، از طرف دیگه نشوندنده این هماهنگی و اتحاد سیاسی و نظامی آمریکا میتونه باشه در مقابل تهدید ایران. همونطور که وزیر دفاع آمریکا گفته، ارسال سیستم تاد به اسرائیل بیش از هر چیزی یک اقدام سمبولیک برای نشون دادن دفاع همه جانبه آمریکا از اسرائیل هستش. در مورد اهداف حمله اسرائیل چه فکر میکنید؟ چون الان یک تصویر نسبتاً روشنتری، اگر اون چیزی که به رسانه ها درس کرده درست باشه، در دست داریم که به نظر میرسه تاسیسات هسته‌ای رو نخواهند زد، تاسیسات انرژی از جمله نفت رو هم نخواهند زد. همه گمانه ها بر این هستش که احتمالاً پایگاه های سپاه پاسداران، تاسیسات نظامی رو هدف قرار خواهند داد. البته باید در نظر گرفت که چه حجمی این حمله خواهد داشت. اگر اسرائیل بخواد یک حمله محدود و متمرکز انجام بده، طبیعتاً باید روی اون گرانیگاه‌ها یا نقاط ثقل حاکمیتی ایران یا نظامی ایران بره. برخی قرارگاه‌ها و ستادهای نظامی هستند، چه در نزدیکی تهران یا در جاهای دیگه مثل منطقه جنوبی، که میتونن از نظر نظامی اهمیت زیادی داشته باشن. ولی به هر حال این تصمیم گیری مقامات نظامی و کشوری اسرائیل ممکنه این باشه که یک ترکیبی از برخی از اهداف نظامی اقتصادی مورد حمله قرار بگیره، ولی خب به هر حال بعضی ها جنبه سمبولیک هم داره. اگر بخوان از نظر سیاسی بخوان حمله بکنن، برخی قرارگاه‌های سپاه در مرکز تهران که در سرکوب مردم نقش خیلی مهمی داشتن، برای نمونه ضربه زدن به اونها میتونه یک پیامی به مردم ایران هم باشه که اسرائیل از مردم ایران و از تلاش‌های مردم ایران برای تغییر رژیم حمایت بکنه، یا برخی از مراکز تحقیق و توسعه دفاعی بخواد حمله بکنه که مربوط به صنایع نظامی، صنایع موشکی هستن. برخی از این مراکز مربوط به پروژه‌های نوین دفاعی هستن که میتونه با برنامه هسته‌ای ایران هم ارتباط داشته باشه. یک مجموعه از این هدف‌ها رو ممکنه در نظر بگیره اسرائیل با موشک‌های دوریستا از دور، از خط خارج از حریم هوایی ایران بهش حمله بکنه، یا اینکه تصمیم بگیره با استفاده از هواپیماهای سرنشیندار F-35 به مرکز مهم فرماندهی و کنترل پدافند هوایی ایران حمله بکنه، اونا را تا حدی از کار بندازه و کارایشون رو پایین بیاره، تا اگر لازم شد در موجهای بعدی دوباره به ایران حمله بشه، بتونه با ایمنی و امنیت بیشتر این کار انجام بده. آقای سبتی، عذرخواهی میکنم که ارتباطمون مختل شده بود در ابتدای برنامه با شما. خوشحالم که دوباره بازگشتید. از شما میخوام در مورد زمان بندی حمله احتمالی بپرسم. به نظر میرسه که امروز و فردا و شاید تا آخر هفته نباشه. دیروز با یکی از نمایندگان کنست صحبت میکردم، البته در دولت نیست، او هم حرف از یک هفته دو هفته آینده میزد. سامانه تات هم هنوز کامل بنا نشده در اسرائیل، نگرانی های هم طبیعتا کشورهای منطقه دارن. فکر میکنید اگر به همه اینها رسیدگی بکنن، در یک نگاه واقع بینانه حمله اسرائیل کی خواهد بود؟ سلام دوباره به شما، امیدوارم الان واقعا بهتر هست. همینطور که شما گفتید و همینطور از بین کلمات سخنگوی آمریکا اونجور که شروع کردم بگم، و همینطور یک ساعت پیش سخنگوی وزارت دفاع اسرائیل گفت، از نظر که گفت از نظر مقدار موشک‌های ضد موشک جای نگرانی نیست، هم سیستم آمریکایی کمک میکنه، هم اینها 24 ساعته در حال تولید هستن، هم در حرف اون خانم سخنگو به نظر میومد که واقعا رابطه عمیق نظامی و امنیتی بین آمریکا و اسرائیل، جدا از اون بحث و جدل هایی که مثلا فشار بیارن به اسرائیل، هنوز این مسائل ادامه داره و این تولیدها و این آوردن این سیستم تاد
واقعا این تایم رو، این زمان رو نزدیک میکنه برای حمله نسبتا شدید. هنوز صحبت از حمله نسبتا شدید از سوی اسرائیل به جمهوری اسلامی هست. کاملا بحث هم سر، یعنی حرف سر این هست که مردم غیر نظامی به هیچ وجه نباید صدمه بخورن. این یک چیزیه که واقعا در اسرائیل یکی دو سال پیش این مسئله ناشناخته بود، ولی الان واقعا مردم بعد از اعتراضات مهسا مخصوصا، هم دولت هم مردم واقعا تشخیص میدن فرق بین جمهوری اسلامی و مردم رو. و واقعا همونطور که بین صحبت‌های شما با آقای ندیمی بود، مسئله مراکز نظامی، مراکز سپاه، کمتر حتی به موضوع مثلا مراکز نفتی باز کمتر حرف میزنن، چون میدونن که با معیشت مردم رب داره، کارگرهای زیادی اونجا هستن، کارمندان زیادی اونجا هستن. و بحث مسئله هستی هم معیشت مردم و کارمندان و کارگرانه، یا احتمالاً واکنش کشورهای منطقه و خطر احتمالی واکنش جمهوری اسلامی به کشورهای متحد آمریکا در منطقه؟ نه ببینید، بیشتر توجه به مردم و معیشت مردم ایران، چون مسئله اینه که بعد از 2019-2020 و همینطور حمله یمنی ها، حوثی ها هم به سعودی هم به اسرائیل، به این نتیجه رسیدن که در واقع با این رژیم هیچ فایده ای نداره. بالاخره اونها ضربه خودشون و زهر خودشون رو میخوان بریزن. ما دیدیم که عراقچی با چه زبونی، با چه سخنانی به مردم، به دولت‌های منطقه داره صحبت میکنه، هم تهدید هم با زبون خیلی بازدارنده، و سعی میکنه که اونها رو از این دور اسرائیل کنار بکشه. پس به اونها امیدی نیست در واقع، چه اسرائیل صدمه کم بزنه چه صدمه زیاد بزنه، اونها تحت تهدید و آتش جمهوری اسلامی میتونن باشن. برای همین این اتفاقا میتونه یک ائتلاف جدیدی باز به وجود بیاره بعد از قراردادهای ابراهیمی، بعد از بقایای دیگری که از اون موقع بود. این بیشتر در واقع جمهوری اسلامی میتونه این اشتباهو بکنه که این کشورها رو با اسرائیل بیشتر متحد بکنه، و این چیزی که اونها در کوتاه مدت شاید فکرشو نمیکنن، ولی در دراز مدت این دشمن مشترک، این جمهوری اسلامی، باز میتونه بیشتر اینها رو نزدیک کنه، حتی سیستم ها رو به هم دیگه رد و بدل بکنن. حرفش بود چند سال پیش که آیا گنبد آهنین رو مثلا در امارات متحده بذارن و جاهای دیگه. پس در واقع جمهوری اسلامی داره به خودش در این مورد ضرر میزنه اگه واقعا فقط با اسرائیل مقابله نکنه، بلکه دیگران رو هم وارد بکنه. و حتی اونها میشه گفت به یک التماس افتادن، وقتی عراقچی به اردن، به مصر میخواد بره، این دیگه نشون میده که از یک طرف اونها دشمن هستن، ولی از یک طرف میرن و یک جوری بهشون التماس و تهدید با هم میکنن که چجور از این موضوع کنار بکشن. و موضوع یک موضوع دیگه هم در مورد این سیستم تاد من بگم که باز هم باید نگاه کنیم که سربازان آمریکایی حتی به اسرائیل فرستاده شدن. درسته که اونها مستقیما در جنگ همکاری نمیکنن، شرکت نمیکنن، اما این باز نشون میده تا چه حد آمریکا پشت اسرائیل هست. حتی سربازان خودش رو به اینجا میفرسته، و این رابطه، این چیزی که در روزنامه‌های جمهوری اسلامی مثلا مینویسن یک گسستی ایجاد کنن بین آمریکا و اسرائیل، این یک چیزای واقعا بچگانه است. واقعا اونها یک طرز فکر شوروی قدیم رو حتی شاید دارن که اینجور فکر میکردن. این رابطه بین این دو کشور آنچنان محکم هست که خیلی سخت میتونن بینش گسستی به وجود بیارن. ممنونم از هر دوی شما. بن سبتی، پژوهشگر ایران اسرائیل از تل‌آویو، و فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن.